تعدیل رو متحمل شد و ملوان اگر بتونه یکی از کارهای بزرگ این فصل لیگ برتر رو انجام بده، یعنی پرسپولیس در آزادی شکست بده، به رتبه سوم میاد و پرسپولیس هم طبیعتاً میاد تا با فاصله حداقلی خودش با استقرار رو حفظ کنه. اما ترکیب دو تیم رو خدمت شما عزیزان عرض میکنم. در تیم پرسپولیس امیررضا رفیعی در چارچوب دروازه است، امید آلیشا، مسعود ریگی، محمد حسین کنانی زادگان، سروش رفیعی، مهدی ترابی، دانیال اسماعیلی فر، گورگ گبلسیانی، عبدالکریم حسن، استون اورونوف و عیسی آل کثیر 11 مرد عثمان ویرا رو تشکیل دادن. اما اون سمت برای تارتار در چارچوب دروازه حبیب فرعباسی قرار گرفته، حامد نور محمدی، رضا جعفری، آرمان اکوان، پدرام قاضی پور، مجید عیدی، پوریا پورعلی، ابوذر سفرزاده، مهران احمدی، حسین صادقی و محمد رضا. مهدی ترابی سر توپ، مسعود ریگی میکاره برای دانیال اسماعیلی فر، پاس برای عبدالکریم حسن، اورونوف پاس خیلی تند و تیز بود، به سختی توپو کنترل میکنه اورونوف، یک بگو عالی برمیداره اورونوف، ارسالش مقابل دروازه و حبیب فرعباسی جاگیری خوبی داشت و کار سختی برای مهاره توپ نداشت. موقعیت خوب را بدن مهدی ترابی، بازی تاکتیکی دو تیم رو در این لحظات شاهد هستیم. چند گام بلند میزنه ترابی، یه بازیکن دیگر رو پیش رو بر میداره ترابی، اونجا آلیشا ضربش رو میزنه و با تکل فوق‌العاده مدافع ملوان توپ بیرون میره. ابوذر صدر یک سوم دفاعی، اورونوف میدونن که حتی میتونه توپو بیاره تو ارزا، شوت بزنه، یه پاس بسیار خوب برای کنانی زدگان و در دهانه دروازه هر دو مدافع میانی پرسپولیس موقعیت رو از دست میدن. هم کنانی زادگان میتونه شوت بهتری بزنه، هم گبلسیانی میتونه این توپو در چارچوب دروازه قرار بده. بهترین گلزنان این فصل پرسپولیس دو موقعیت رو از دست دادند. گبلسیانی 5 گل است و کنانی زادگان 4 در یک سوم دفاعی. اورونوف میدونن که حتی میتونه توپو بیاره تو ارزا، شوت بزنه، یه پاس بسیار خوب برای کنانی زادگان و در دهانه دروازه هر دو مدافع میانی پرسپولیس موقعیت رو از دست میدن. هم کنانی زادگان میتونه شوت بهتری بزنه، هم گبلسیانی میتونست این توپو در چارچوب دروازه قرار بده. بهترین گلزنان این فصل پرسپولیس دو موقعیت رو از دست دادند. گبلسیانی 5 گل است و کنانی زادگان 4. کنترل تو با بیرون پا برای دانیال اسماعیلی فر، حالا رفته رفته توپو جلوتر میبرم مهدی ترابی، این موقعیت خطرناک مهدی ترابی، توپو میاره داخل محوطه جریمه، یه لحظه نشون داد که میخواد شوت بزنه، حرکت عالی آلیشا، شوت میزنه و عالی میگیره فرعباسی، تو ادامه خود آلیشا میتونه که به توپ برسه. اما خب این اتفاق هجومش بیشتر شده، ارسال توپ مقابل دروازه و گل، گل برای پرسپولیس و عیسی آل کثیر دروازه نیست. پوریا پورعلی باز پشت محوطه جریمه شوت میزنه سفرزاده و واکنش امیررضا رفیعی بیرون رفت این لحظه که امید آلیشا تک زد. سرعت زیاد اومد، دو بازیکن ریزنقش دو تیم تو این صحنه با هم درگیر شدن. خب سروش رفیعی از زمین باز میزنه بیرون که کورنر نشه، یه پرتاب برای ملوان به دست اومده. 90مین دقیقه بازیه، چند دقیقه زمان اضافه شده، آقای محمدرضا طارق باید منظور کنه داور چهارم این مسابقه. یه ضربه پشت محوطه جریمه، تو پیچ از بالای دروازه به بیرون، در ورداشت که آزادی حاکمه با چه پوششی کنار نیمکت حاضر بود. تو پاید باز کنم پرسپولیس بزنه، بسوت پایان مسابقه، برتری 1-0 پرسپولیس در مقابل ملوان. بسیار سپاسگزارم که با چشمان ناظرینتون مقابل شبکه سه سیما چشم دوختید.